استاد بزرگ خسته نباشی. اوستا یه سوالی داشتم، میشه بگی این سیما رو واسه چی پشت سنگ بستی؟ جانم، ما این سیما را بستیم تا محکم کاری سنگ بیشتر بشه، مقاومت در برابر رطوبت و گرما و باران و بیشتر برای محکم کاری. مثلا اینا این جای ایران بگردی اینجوری کار نمی کنه، سیم نمی بندن، همینجوری علکی یه اسکوب میزنه تموم میشه. الان هم که پیدا شده ماشاءالله استاکار افغانی میگه آقا. استاکار چی؟ استاکار افغانی خب پیدا شده میگه آقا من کمتر برات کار میکنم. عزیزم تو هزینه میکنی ساختمان به این قشنگی، سنگ متری 900 تومن نده دست یکی کار بلد نیست. به سنگکارای دیگه 1,200,000 تومن میگه خیلیه. بعد میگه استاکار من برات 500 کار میکنم. هر استاکاری دیدی هر خوب کار میکنه، ببین شغلش به در نمیخوره، گفت چسبون میره جلو. من بیا اینو با ماشین بکش، نمیاد بیره. درست، بسیار عالی و تمیز. حالا برای ویدیوهای دیگه چی در نظر گرفتی برای بینندگان و همراهان عزیز؟ طرح‌های دیگر رو اجرا می‌کنی؟ انشاءالله تو فیلم‌های دیگه بهتون نشون میدیم. پیجمون هست در یوتیوب، به ما سر بزنید، من در خدمتتون هستیم. بسیار عالی، دستتون درد نکنه، پایدار باشید. یه نمایی هم از ستون بگیریم ببینیم چه شکلی شده. بله اینو تازه شروع کرده، اینم از کارش که واقعا خیلی خوشگل در اومده. استاد دمت گرم، مرسی قربان شما عزیزی.